تحقیق دارم برای تیسیس خو که استلیکای امدوم کتابخانه و مطالب که است جمعوری منی مختلف پایان‌نامه ها را نرخ شما توغونیم حدود شاید 1000 کتاب 500 کتاب باید مطالعه که است کنم. باید موضوعات پیدا کنی تیتر شرکت پیدا کنی صوفی که مربوط به تیسیس توسته او را باید یادداشت کنی. منی فهرست چون نبود بعض اوقات فهرست لیکایی نمیشه بعض اوقات منی خودی همزو متن کتاب باید همون تاپیک خود را پیدا کنی هم متعلقه مربوط به تیسیس یا ریسرچ تو که هسته. من منی ازی که تقریبا نیه میرا کسته کنار بیل ولی این دیگه کسته موضوع است نقش دین در ثبات خانواده. منی ازی کسته نالی پیدا میشه. جمله بندیش باید از بعض اوقات بگیری دیگه. اوکی دیگه این ما یک مختصر برای خدمت شما بیان کردم که ما دکترات کی مونیا پی اچ دی کی مونیا برادران دیگه چطور زحمت کشته میکشن و چطور مهنت مونن باز دمزی سلسله ویدیو کی موجود مونی مطابق امضا حالات و شرایط کشور خو لیکن متاسفانه مردمی از ما موضوعاتی که مربوط به اجتماع مسائل اساسی و بنیادی است طرفش توجه نمیده. امیدوارم که ما تحقیق کنیم و از بعد مطالبی که برای شما بیان مونید مختلف طریقه ها برای شما مفید ثابت شده. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.